محسن بابا ببینم کار نومده ببینم اینا چه نمره چرا 20 آورده باید 100 میستدی 100 باید می آورده ما به چه بودیم رفتیم مکتب سوق فلکمون میکردن اینقدر پد سوختگی در بردن سرمون اتفاقا یه سری آقام دوتا چوری برام استاده بود اون وقت چوریه همتا که داشتم تو کوچه میرفتم چوریه ازلا چه پانور مالی تو سیبه چوریه از تو چه پانور مالی تو سیبه حالا باید برای ترجمه کنم بابا به دردت میخوره یه جا میری یا بدونی که اصفهانی زبونه چجوریه چه پام یعنی دستام سیبم یعنی کوچه و همطور که تو چپم ورمالی تو سیبه دویدم دنبال چوری ها یه دفعه تو پیچی کوچه رفتم تو دل دختر همساده رفتم با عدسی چش رفتم وسطی پستونش و وقت دیگه خلاصه اونم همینجور وایساده چوری یرم رفت یه جایش که نباید بری خلاصه هم دستمون رفت یه جا که نباید بری هم عدسی چشمون رفت یه جا که نیم باید برم خلاصه همون موقع پدرش اومد پدرش کی بود؟ آخوندی محل بود خاک به سرم وای چه خوبه اسمای خاک به سرم چه خوبه خلاصه پدرم دیده عباره کشید رو ما که کسی نبینه دمون یه وقت گفت خب همین زبردون یه سیغه جاری میکنم دختری منو بستون که الان همین حد خانمست که باشم همسر گرامی کله پدرش ریدم خلاصه ما زیری این عبایی یه کارا چکا کردیم چهره کردیم آده بکن گفتیم خب از آقا بکن تا ما هم دیگه چی راحت کارم نبکنیم خلاصه همون زیرم به چه به دنیا اومد نه آخون بود یه چیزی خوند یه دفعه به چه اومد بیرون به چه یه لعبا فرار کرده با چوری با هم من بودو با به چه بودو خلاصه خیلی داستان حالا از این داره سیدیم به این که شما درس رو بخون 20 نیار 100 بیار آره بابا